نام یگانه هستی بخش. سلام عرض میکنم خدمت شما متعلمین عزیز و گرامی. امیدوارم که حالتان جور باشد و صحتمند باشید. عزیزان جان، در درس ادبیات دری در مبحث 26 از مباحث درس محمد علی نجفی استاد درس ادبیات دری در خدمت شماست. بحث امروز ما در مورد مولانا خسته و تذکره نگاری است دوستان. در این مباحث می خواهیم در مورد این قسم ها توضیح بدهیم. یک تعریف تذکره که تذکره چه می باشد، دوم بیوگرافی مولانا خسته است. در بخش بعد در مورد تذکره های مولانا خسته صحبت خواهیم نمود و در بخش انتهایی در مورد یکی از نمونه های درخواست نویسی برایتان توضیح خواهیم داد. عزیزان همراه ما باشید. آغاز میکنیم بخش اول امروزمان را دوستان با عنوان تذکره نگاری که میخواهیم بدانیم که تذکره چیست و کاربرد او در کجا میباشد. تذکره نگاری مانند بسیاری از واژه‌ها و لغات دارای دو تعریف است. یک تعریف لغوی و تعریف تحت اللفظی است و دوم تعریف اصطلاحی این واژه میباشد. تذکره در لغت به معنای یادآوری، وسیله تذکر و یادگار می باشد. این تعریف تا ابتدای دوران حکومت صفویه برای این کلمه و برای این واژه کاربرد داشته است، ولی با آغاز حکومت صفویه معنای این کلمه نیز معنای این واژه نیز تغییر پیدا می کند و تعریف اصطلاحیش می شود مجموعه یا کتابی که در آن خلاصه احوال شاعران و نویسندگان گردآوری شده است. پس معنای اصطلاحی در برگیرنده در واقع جمع‌آوری شده احوال و اوصاف شاعران و نویسندگان را در بر می گیرد. تاریخچه تذکره نگاری. زمان شروع تذکره نویسی و نخستین تذکره در واقع معلوم نمی باشد. نمیدانیم که تذکره از چه دورانی و از چه تاریخی شروع به نگارش شده است و نخستین تذکره‌ای که یک فرد در حوزه ادبیات دری برای یک شاعر، برای یک نویسنده نگاشته شده است کدام است. این هنوز برای ما نامعلوم است. در مقاله دوم کتاب 4 مقاله نظامی عروضی تحت عنوان ماهیت شعر و شاعری به صورت حکایت ذکری از بعضی شاعران به میان آمده که نمونه‌هایی از آثار آنان را درج کرده است. این اتفاق در سنه 550 هجری قمری رخ داده است. در کتاب نظامی عروضی تحت عنوان 4 مقاله در مقاله دوم او در یک عنوانی دارد تحت عنوان ماهیت شعر و شاعری. یک حکایت بیان می شود که قبل از بیان حکایت در مورد شاعر او حکایت، در مورد شاعر او بخش یک توضیحاتی، یک شرح حال بسیار مختصری ارائه نموده است و این قدیمی ترین کتاب در حوزه در واقع چی می باشد؟ تذکره نگاری، که اگرچه کتاب به صورت کاملا مستقیم به این مبحث نپرداخته است، بلکه موضوعش چیز دیگری است که در 4 مقاله هر مقاله به یک مبحث و به یک بخشی میپردازد، ولی به صورت غیر مستقیم در این بخش یک اشاره کاملا مختصری به احوال شاعران نموده است. ولی اگه بخوایم قدیمی ترین و جامع ترین تذکره شاعران فارسی را برایتان بگوییم دوستان، تذکره لباب الالباب شیخ محمد اوفی می باشد که این کتاب ترجمه احوال شاعران پس از اسلام تا زمان مؤلف را در بر می گیرد که در اواخر قرن
6 هجری و اوایل قرن 7 ایشان زندگی میکرده است. این کتاب در واقع در مورد احوال شاعران است، از آغاز اسلام هر شاعری که در واقع در زمینه شعر قلم فرسایی نموده است در کتاب لباب الالواب محمد عوفی بیان شده است، تا زمانی که این شخص در واقع محمد عوفی حیات داشته است سعی نموده است که تمام شاعران را در موردش تذکره جمع‌آوری نماید. و یک نکته جالب بدانید که دوستان، شیخ محمد عوفی در واقع یکی از نوادگان صحابه پیامبر است. این صحابه پیامبر کسی نمی باشد جز عبدالرحمن ابن عوف که در واقع یکی از صحابه بسیار شهیر در تاریخ اسلام است که از صحابه پیامبر به شمار می رود و بعدها نام خانوادگی این خاندان تحت عنوان عوفی یا عوفی یاد شده است که کتاب در واقع لباب الالوابش را دوستان در این تاثیر مشاهده می نمایید. ولی اوج رونق و اوج شکوه تذکره نویسی مربوط به قرون 13 و 14 هجری شمسی می باشد. خب می خواهیم در مورد این قرن و آثاری که در این قرون نگاشته شده است دوستان برایتان توضیح بدهیم و نام ببریم. خب چه آثاری در حوزه تذکره در قرون 13 و 14 نگاشته و نوشته شده است؟ یک مشاهیر افغانستان که نگاشته و نوشته سید محی الدین هاشمی می باشد. کتاب بعد پرده‌نشینان سخنگو یا تذکره شاعران زن افغانستان است که توسط خانم ماگه رحمانی نگاشته و نوشته شده است. در درس‌های اول دوستان اگه یادشان باشند در درس‌های اولی کتاب در مورد خانم ماگه رحمانی توضیح دادیم که گفتیم خانم ماگه رحمانی یکی از کسانی است که در مکتب اسمت یا بعدها همون مکتب مسطورات نام نهاده شد که توسط ملکه ثریا همسر امیر امان الله خان تأسیس نمود. ماگه رحمانی در این مکتب درس می‌خواند و جزء اولین تحصیل کننده های زن افغانستان می باشد که از این مکتب در واقع بورسیه تحصیلی می گیرد و به کشور شوروی می رود و در اونجا ادامه تحصیل می دهد، بر می گردد، می آید کتاب هایی در حوزه زنان می نویسد که کمتر در مورد زنان پرداخته شده است. اولین کتابی که در مورد زنان نوشته شد در قالب تذکره بود که این کتاب تحت عنوان پرده‌نشینان سخنگوی بود که در مورد غالب بر 150 زن است که در مورد شرح احوال و اوصاف زندگی آنها و آثار آنها در واقع نگاشته شده است. این اثر توسط خانم ماگه رحمانی به ثبت رسیده است. مورد بعد سیماها و آواهاست که توسط نعمت حسینی به چاپ میرسد و نوشته می شود. اثر بعد رجال معاصر مولانا غلام حضرت فرخاری است و در انتها پر طاووس مولانا محمد حنیف بلخی است. این 5 مورد اثر آثار مشهور تذکره در حوزه جغرافیایی کشور عزیزمان افغانستان است که در سده 13 و 14 هجری شمسی نگاشته شدند. ولی برجسته ترین و مشهورترین اثر تذکره نویسی تذکره معاصرین سخنور است. اثر مولانا خال محمد خصه می باشد. این اثر مشهورترین و بهترین و کاملترین و جامعترین اثر در حوزه تذکره نویسی است که توسط یکی از بزرگان و مشاهیر افغانستان یعنی خال محمد خصه نگاشته شده است و در مورد 179 تن از شاعرای معاصر کشور از زمان امیر عبدالرحمن خان است تا سنه 1339 هجری شمسی در واقع پرداخته شده است. زندگی نامه و بیوگرافی مولانا خال محمد خصه. خب این بزرگوار تحت عنوان پژوهشگر، شاعر، نویسنده، خطاط، ژورنالیست، سیاستمدار، حافظ و قاری قرآن شناخته می شود
که نشان دهنده این است که این شخصیت ید طولایی در حوزه‌های مختلف هنری، ادبی و علمی داشته است. ایشان متولد سنه 1281 هجری شمسی در دهکده دهباز ختلان تاجیکستان است که پدر ایشان در واقع می آید از افغانستان کوچ می کند و به کشور تاجیکستان مهاجرت می نماید. در منطقه ختلان در واقع ساکن می شود در قریه دهباز که در این قریه فرزندشان خال محمد خسه به دنیا می آیند. البته جالب توجه است دوستان که پدر ایشان شخصی است به نام ملا رستم پنجشیری که منشی سردار محمد اسحاق خان بود که هنگامی که کوچ میکند و به تاجیکستان میرود با یک زن تاجیکی ازدواج میکند و صاحب این فرزند میگردد که نامش را در واقع خال محمد میگذارند. فراگیری آموزش ابتدایی در ختلان. وقتی که مولانا خسته در واقع دهکده دهباز ختلان به دنیا می آید تا سن 2 سالگی تحت نظارت و سرپرستی مادرشان است. اگرچه پدرشان نیز در این زمان حضور دارند ولی در 2 سالگی مادرشان را از دست می دهند و نظارت و سرپرستی مولانا خسته تحت نظارت پدر بزرگوارشان ملا رستم پنجشیری قرار می گیرد. بسیاری از امور از جمله خط زیبا، آموزش صرف، نحو، خواندن، نوشتن، زبانهای عربی، انگلیسی و زبان در واقع فارسی را تحت نظارت پدر بزرگوارشان یاد میگیرند و در واقع آموزش ابتدایی را در منطقه ختلان سپری میکنند. اما خانواده ایشان در واقع از منطقه ختلان کوچ میکنند و رهسپار منطقه بخارا میشوند. نزدیک در 5 سال در بخارا زندگی میکنند و بنا به علل نامعلوم از کشور تاجیکستان رهسپار میشوند و به منطقه مزار شریف افغانستان میآیند. مدت نزدیک به 2 سال مولانا خسته در سیاهگرد مزار شریف به شغل دهقانی مشغول است و به در واقع کشاورزی و دهقانی میپردازد تا امرار معاش کند. در این زمان است که پدرشان برای انجام مناسک حج به کشور عربستان میروند. بعد از 2 سال دهقانی مولانا خسته به سمت ملا امام مسجد بوینقره دست پیدا میکند. البته از آنجایی که ایشان دارای ذوق و قریحه بسیار زیادی بود و از سمت دیگر علاقه بس شگرف و بسیار عجیب در زمینه یادگیری داشت و شوق یادگیری در ایشان هیچگاه خاموش نشده بود، به سمت کشور هندوستان می روند تا تحصیلات خود را در این کشور ادامه دهند. در سن 20 سالگی به سمت هندوستان می روند و قریب در 15 سال در این کشور می مانند که اوضاع بسیار بسیار نامناسبی را ایشان در کشور هندوستان تجربه میکنند، به طوری که اگر نامه‌های ایشان را برای دوستانشان در مزار شریف میفرستند و آنها را از اوضاع و احوال خودشان مطلع میساختند، در این نامه‌ها نگاشته شده است و مطلع میشوید که زندگی مولانا خسته در این مناطق بسیار اسفناک است. به خاطر رزق و روزی و به خاطر مایحتاج روزانه خود مشقت و سختی بسیاری را ایشان تحمل میکنند، ولی در واقع این مشقت و این سختی زیاد دیر نمیپاید و روزنه‌های امید در دل ایشان شعله‌ور میشود. بعد از اینکه ایشان تحصیلات خودشان را در هندوستان به اتمام میرسانند، به کشور باز میگردند و قریب به 6 سال در مکتب اسدیه در منطقه مزار شریف تدریسی میکنند و به حیث معلم مشغول وظیفه میگردند و بعد از اون نیز بعد از تقریبا 2 سال بعد از تدریس در این مدرسه که 60 سال طول میکشد 2 سال بر رویش میآید، نزدیک به 8 سال بعد وکیل مردم مزار شریف در مجلس شورای ملی میشوند. وفات نیز پیدا میکنند در روز شنبه 26 سنبوله سال 1352
هجری شمسی. مولانا خسته را به عنوان پدر تذکره نویسی در کشور عزیزمان افغانستان میتوانیم ذکر نماییم. ایشان 9 اثر در زمینه تذکره داشتند که این آثار بسیار بسیار سرآمد است و مطالعه آثار خالی از لطف نمی باشد. آثارشان شامل این موارد می باشد: معاصرین سخنور، یادی از رفتگان، عقد ثریا از معاصرین سخنور، تذکره خطاطان، تذکره نگاران، نفوذ دانش، معاصرین سخنور جلد دوم و فرقه ثالث. این 9 آثار یا 9 اثر آثار تذکره مولانا خال محمد خسته می باشد، ولی مشهورترین اثرشان کدام از دوستان؟ همین معاصرین سخنور است که در مورد 179 تن از ادبا و شعرای زمانه می باشد. آثاریشان داشتن که غیر تذکره بود، یعنی اثرهایی که با مضمون و محتوای تذکره توسط ایشان نشر نیافت و در حوزه‌های دیگر نگاشته شد. این آثار شامل این موارد است: 1. خمستان، 2. ضرب المثل ها. البته یک نکته بگم دوستان، این اثر خمستان برمیگردد به او 15 سالی که ایشان در کشور هندوستان در واقع ساکن بود و این اثر نشان دهنده اوضاع سختی بود که در اون منطقه داشت، اگرچه از تلمذ و از کسب فیض بسیاری از اساتید خود نیز استفاده کرد که نام او اساتید در این اثر نگاشته و گنجانده شده است. ضرب المثل ها: نظم الحیات، دبیرستان بلخ، کارستان بلخ، رمز حیات و موسیقی دانان. این آثار جزء آثار 7گانه غیر تذکره مولانا خال محمد خسته می باشد. بخش دوم دوستان نمونه درخواستنامه می باشد. اگر خاطر مبارک بزرگواران باشد، در جلسه قبل در مورد درخواست نویسی برایتان توضیح دادیم. گفتیم درخواست نویسی یک نوع نامه می باشد که شما برای انجام یک کار یا صادر شدن یک دستور از یک مقام بالا، این در واقع نوع نامه، این شکل نامه را برایشان می نویسید که نام دیگر این درخواست تحت عنوان عریضه بود که از زمان عباسیان شروع به کار میکند و مردم خراسان نیز درخواست‌های خود را به صورت مکتوب می نگاشتند و به دربار و به حکما میفرستادند. حال در این شکل دوستان میخواهیم یکی از اشکال و یکی از نمونه های درخواست نویسی را برایتان توضیح و تفصیل بدهیم. خب نمونه درخواستنامه دوستان، اجزا و اشکال و قسمت های موجود در این نمونه رو دوستان نگاه بندازیم. قسمت ورقه درخواست است که برای شما شکل داده است، مشخص کرده است. بعد از این قسمت ولد است که نشان میدهد که شمایی که این عریضه یا این درخواست را می نویسید ولد کی هستید و فرزند چه کسی می باشید. بعد عنوان است که این برای کی شکل گرفته است، کارمند سابق وزارت امور خارجه می باشد. در قسمت سمت چپ شما، قسمت بالای درخواست شما تاریخ ذکر گردیده است. همین پایین همین قسمت عنوانی که شما خود را معرفی میکنید شماره تماس خود را نیز درج کرده است. خب قسمت بعدی عنوان است دوستان، عنوانی که شما برای او شخص این نامه و این درخواست را می نویسید که اینجا کیست؟ اینجا محترم وزیر امور خارجه می باشد. نگاه کنید دوستان، وزیر امور خارجه است که با واژه ها و عناوین بسیار بسیار احترام انگیز باید نگاشته شود. خب عنوان شخص در این نامه و در این درخواست آورده شده است. قسمت بعدی چیست؟ با تقدیم احترام و ادب خدمت شما به عرض رسانیده می شود. این آغاز نامه شماست. همین قسمتی که دوستان برایتان خواندم و الان برایتان مشخص میکنم،
این آغاز نامه شماست که یک شکل احترام انگیز می باشد. قسمت بعد محتوای متن شماست یا محتوای نامه شماست که در اینجا برایتان میخوانیم. این محتوا این گونه ذکر شده است: این جانب که شهرتم در بالا ذکر شده است، از کارمندان سابق این وزارت می باشم که سال گذشته نظر به مشکلات خانوادگی مجبور به ترک وظیفه شده بودم. نگاه کنید دوستان، همانطور که در بالا ذکر شده است، من که این درخواست را می نویسم به عنوان یک فردی هستم که کارمند سابق وزارت امور خارجه بودم که در این قسمت ذکر کرده بودم دیگه. نام پدرم که ولد ایشان می باشم نیز ذکر میکنم و در قسمت اول که ورقه درخواستش که هش. حال درخواست خود را در قالب محتوا یا متن نامه ذکر کردم که تا اینجا نشان دهنده این است که من به عنوان یک کارمند وزارت خارجه قبلا در این قسمت و در این نهاد عمومیات مشغول به فعالیت بودم. حال چه میخوام؟ اکنون که مشکلات پیشین برطرف گردیده و خود را آماده خدمت میبینم، با تقدیم این درخواست تقاضا دارم دوباره در یکی از بخش‌های وزارت محترم امور خارجه تقرر حاصل نمایم. یعنی چی دوستان؟ یعنی ما یک مشکلاتی داشتیم که مشکلات ما مشکلات خانوادگی بوده است. به خاطر این مشکلات خانوادگی مدتی از مشغوله کاری، از منصب و موقعیت شغلی خود فارغ بودم، فاصله گرفته بودم. حالا این مشکلات برطرف شده و میخوام که به کار قبلی خود برگردم و در سمت قبلی خود ابقا شوم. این درخواست را به صورت کاملا محترمانه از وزیر و از مقام بالاتر خود خواستم. خب در انتها با کلمات احترام‌آمیز متن نامه را پایان میدهیم. چی میگوییم؟ بنا از مقام محترم وزارت امور خارجه احترامانه خواهشمندم که دستور تقرر مجددم را به مراجع زیربط صادر فرموده ممنون فرمایید. یعنی به مقاماتی که تحت امر شما هستند دستور بدهید که شرایط را برای ابقای مجدد ما و برگشت به کار قبلی ما صادر فرماید تا ما بتوانیم به عنوان یک کارمند سابقه به شغل قبلی خود برگردم و ایفای وظیفه خود را انجام دهم. خب در این قسمت که نگاه کنید دوستان نوشته است پایان نامه. پایان نامه رو چگونه بیان میکنید؟ پایان نامه این شکل است: از همکاری مقام محترم قبلا اظهار سپاس می نمایم. البته دوستان این یک عنوان و عنوان پایانی بسیار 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 چی دوستان؟ بسیار بسیار طویل است. اگه خاطرتان باشد گفتیم که نامه های اداری چون عریضه و درخواست هم یک نامه اداری می باشد ها. این نامه اداری را سعی کنید با واژه ها و با کلمات بسیار موجز و کوتاه بیان کنید. در انتها می توانید بنویسید که با سپاس و احترام، با تشکر قبلی، سپاسگزارم از محضر شما. از این واژه ها میتونید استفاده کنید. این واژه خیلی بسیار بسیار طولانی است. از همکاری مقام محترم قبلا اظهار سپاس می نمایم. این خیلی طولانی است. با سپاس، با تشکر واژه های بسیار بسیار کوتاه‌تری است. و در انتها دوستان نام و نام خانوادگی شخص خود را ذکر میکنید و امضا هم فراموش نشود. در درخواستنامه اگرچه داشتن الزام برای امضا وجود ندارد ولی بهتر است که شما امضا را فراموش نکنید. خب عزیزان سوالات کانکوری را با هم ببینیم. سوال اول میگوید مولانا خال محمد خسته جهت اکمال تحصیلات چند سال در هندوستان باقی ماند؟ یعنی تعداد و مدت سالهایی که ایشان در کشور هندوستان برای ادامه تحصیل ماندگار بود. 1 4 سال، 2 15 سال،
3 10 سال و 4 3 سال. سالهای ماندگاری مولانا خسته برای ادامه تحصیل در کشور هندوستان کدام یک است؟ احسن، گزینه 2 15 سال جواب صحیح فرم اول جوزجان است. سوال بعد میگوید چه علتی باعث ماندگاری یاد و نام بسیاری از صاحبان سخن منظوم و منثور شده است؟ 1 تاریخ نگاری، 2 واقعه نگاری، 3 تذکره نگاری و 4 فرهنگ نگاری. عللی که باعث ماندگاری نام و یاد شاعران و نویسندگان شده است کدام یک از این موارد است؟ فرم سیوم قضیه سوال را مطرح کرده است. او گزینه 3 می باشد. تذکره نگاری است که در مورد اوصاف و احوال شاعران و نویسندگان است و نمیگذارد که نام این اشخاص از صفحه روزگار حذف شود. سوال بعد میگوید یکی از اینها یکی از تذکره نگاران برجسته کشور ماست. فرم 4 بدخشان. 1 لطیف ناظمی، 2 عوضی، 3 مولانا خسته و 4 دولت شاه. کدام گزینه از تذکره نگاران شهیر کشور ماست؟ کدام است؟ احسن، مولانا خال محمد خسته که دارای 9 تذکره در طول زندگی خودشان می باشد که ایشان را می توان به جد گفت پدر تذکره نویسی کشور عزیزمان افغانستان. سوال بعد میگوید مولانا خال محمد خسته در کدام سال دیده به جهان گشود؟ سال تولد ایشان مورد نظر ماست. فرم 2 دایکندی. 1 1281 هجری شمسی، 2 1301 هجری شمسی، 3 1291 هجری شمسی و 4 1307 هجری شمسی. کدام یک سال تولد خال محمد خسته می باشد؟ گزینه صحیح گزینه شماره 1 1281 هجری شمسی می باشد. سوال بعد میگوید مولانا خال محمد خسته پژوهشگر، شاعر، نویسنده و محدث در چند سالگی به منظور اکمال تحصیلات خویش به کشور هندوستان رفت؟ فرم اول کاپیسا. 1 40 سالگی، 2 19 سالگی، 3 21 سالگی و 4 36 سالگی. کدام یک سال در واقع ورود ایشان برای ادامه تحصیل به کشور هندوستان است؟ کدام سال؟ احسن، گزینه 3 21 سالگی می باشد. سوال بعد میگوید خال محمد خسته پس از برگشت از هندوستان در کدام مدرسه مدت 6 سال به وظیفه تدریس اشتغال داشت؟ فرم اول بلخ. 1 امام ابو حنیفه، 2 اسدیه، 3 مظهریه و 4 اسماعیلیه. کدام یک است دوستان؟ گزینه صحیح گزینه شماره 2. 6 سال در مدرسه اسدیت مشغول به تدریس می شود و بعد از او وکیل مردم مزار شریف می شوند. سوال بعد میگوید تذکره معاصرین سخنور مربوط به یکی از این اشخاص است. فرم اول فاریاب است سوال. 1 خانم ماگه رحمانی، 2 نعمت حسینی، 3 محی‌الدین هاشمی و 4 مولانا خال محمد خسته. کتاب تذکره معاصرین متعلق به کدام یک از این اشخاص است؟ کدام است دوستان؟ گزینه صحیح مولانا خال محمد خسته است که دارای 9 تذکره می باشد و مشهورترین تذکره ایشان تذکره معاصرین سخنور است که در مورد 179 تن از شاعران و نویسندگان از عهد امیر عبدالرحمن خان تا زمان خود مؤلف می باشد.
سوال بعد میگوید نخستین دیوان شعری و اثر چاپی مولانا خال محمد خسن، پژوهشگر و محدثی کشور، یکی از این 4 اثر است: 1 دبیرستان بلخ، 2 رمز حیات، 3 نظم الحیات و 4 خمستان. کدام یک نخستین دیوان شعری مولانا خال محمد خسن باشد؟ جواب درست فرم دایکندی 1397 گزینه 4 است. اثر خمستان می شود به عنوان نخستین اثر شعری و دیوان شعری مولانا خال محمد خسن. خب دوستان، در پایان مباحث امروز رسیدیم. اجازه دهید که قبل از پایان جلسه امروز چند بیتی از پدر تذکره نویسی کشور عزیزمان افغانستان خال محمد خسن برایتان بخوانم و بدانید که ایشان علاوه بر زمینه تذکره نویسی در حوزه شاعری و شعر نیز دارای قریحه و ذوق بسیار بالایی بود. چند بیتی بخوانیم و انشاءالله توشه راه شما باشد برای جلسات بعدی. عشق رسم و راه و ماه و من نمیداند که چیست، حمله داند قلب مرد و زن نمیداند که چیست. آتش افروزی است کار شوق اندر سینه ها، سوختن میداند و خرمن نمیداند که چیست. هر که را دامن کشد جذب محبت چون خلیل، در هوای دوستی گلخن نمیداند که چیست. می کند هر ساعتی 100 جامه را بر تن قبا، دست مجنون حبیب از دامن نمیداند که چیست. از نشاط طوق و از عیش حمایل دم مزن، از کمر مشتاق تا گردن نمیداند که چیست. این متاع خود به بیدردان مبر که شخص کور، این متاع خود به بیدردان مبر که شخص کور. گر بود تاریک و گر روشن نمیداند که چیست. شاد باد ای خسته ها روح نظیری این که گفت، شاد باش ای خسته ها روح نظیری این که گفت. هر که دل در باخت دل بریدن نمیداند که چیست. انشاءالله که این شعر مورد قبول شما قرار گرفته باشد. شما عزیزان را تا جلسه دیگر به خداوند بزرگ و بلند مرتبه می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.